ассалому алайкум шунавандагони гиромӣ. гуфторамонро аз силсилаи хониши адабӣ оғоз менамоем. ба таваҷҷӯҳи шумо бозгӯи китоби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, чеҳраҳои мондагор. ровӣ Ализода Абдурашид Хоҷамқул. гуфтори 28. امام اعظم، اساسگزار و پیشوای مذهب تحملگرا. پیامبر در تمام گفته‌های خود اخلاق حمیده، عدل و انصاف، شفقت و مهربانی، برابری و برادری، تحمل پذیری، رعایت حق همسایه و کلانسالان، پدر و مادر را توصیف کرده است که بخشی از آنها را میتوان به طور زیرین همچون دعوتهای رسول اکرم نمونه آورد. ای مردم، خداوند در پرتو اسلام برتری‌های نسبی، اولادی و قومی، نژادی را از شما برداشت. همگی از آدم به وجود آمده اید و او نیز از گل آفریده شده است. بهترین مردم کسی است که به خداوند نافرمانی نمی کند و خود را از گناه ها دور می دارد. هیچ یکی سرخ بر سیاه برتری ندارد مگر به تقوا. مسلمان برادری مسلمان است. خون هر یک با دیگری برابر است. من تمام افتخارات مفهوم دوران گذشته را بی اساس اعلان می نمایم. شخصیت پیامبر نمونه عبرت‌آموز اخلاق اسلامی است. پیامبر اسلام با خوش اخلاقی، راستگویی، صدق قولی و امانتداری یگانه دور و زمان است. جوهر اخلاقی نیک آن است که هم در دین و شریعت و هم در روزگار هر روزه، عائله، حیات اجتماعی، امانتداری، محبت و احترام، مسئولیت شناسی، نکوکاری و وفاداری رعایت شود. اینها صفت‌هایی می باشند که در درجه اعلا پیامبر اسلام در زندگی خود نمودار ساخته است. قصه و روایت‌های خیلی زیاد بر این گواهند و نه تنها گفته‌های رسول خدا بلکه رفتار و کردار ایشان نصیحتنامه بزرگی اخلاق حمیده می باشد که هر فردی مسلمان باید در پیروی از آن کوشش نماید. محض همین سرچشمه های مقدس اساس تعلیمات اخلاقی در کار و فعالیت و زندگی امام اعظم گردیدند. برای نشان دادن خدمت امام اعظم در رشد اخلاق ضرور است که نکته های اساسی تعلیمات او بررسی شوند. بزرگترین موضوع که در تعلیمات اخلاقی امام اعظم مقامی برجسته دارد موضوع عدل و انصاف است. باید خاطر رسان کرد که عدل و انصاف چون مفهوم‌های اساسی علم اخلاق هنوز در تعلیمات متفکران قدیم هم یونان و هم عجم جایگاه خاص خود را داشت، علل خصوص در آیین مردم عجم و سنت‌های آن. ولی این موضوع در تعلیمات ابو حنیفه در ارتباط به تدوین فقه اسلامی بررسی شده است. برای اساسناک کردن مسئله های فقهی و معین نمودن معیارهای شرعی با نظر داشت عدل و انصاف که از تعلیمات قرآن و احادیث نبوی برمی آید، نکته های مهمی رعایت آنها در فقه ابو حنیفه جای داده شدند.
عدل و انصاف طلباتی اخلاقی می باشد که هم اخلاقی اجتماعی، هم سیاستی دولت و حکومتداران، هم خصلت‌های عمده انسانی را معین می کند. عدل و انصاف هم طلبات اخلاقی و هم معیاری هر گونه مناسبت اخلاقی می باشد. البته وقتی سخن درباره عدل و انصاف در دولت و سیاست دولتی می رود، این مفهوم ها تطبیق خود را در معیار قانون ها پیدا می کنند و حکم قانون را به خود می گیرند. ولی در این مورد هم اجرای آنها به افراد جامعه علاقمند بوده به عدل و انصاف آنها تا حد وابستگی دارند. بنابراین عدل و انصاف منصبداران را ابو حنیفه شرط مهمی عدل اجتماعی می داند و ضمن بیان حکم خود به گفته های قرآن کریم تکیه می کند. در قرآن دو مفهوم افاده‌گری عدل و انصاف موجود است: عدل و قسط، و بیشتر از 20 مراتبه قسط یعنی عدل به معنای عدل و انصاف آمده است که آن از مهمی مسئله مذکور درک می دهد. در قرآن کریم معنی آنها خیلی وسیع و همزمان امر خداوند در این مورد خیلی مشخص است. مثلا آیت 90 سوره نحل فرموده است: همانا خدا به انصاف و نکوکاری و عطا کردن به خویشاوندان امر می کند و از بی‌حیایی و کاری ناپسندیده و بیدادی منع می کند. شما را پند می دهد تا بود که شما پند پذیر شوید. از تفسیرها برمی آید که امام اعظم و شاگردان او این آیت را از جامع ترین آیات دانستند. عدل و انصاف بجز معنای اجتماعی اینچنین بر رفتار هر فرد ربط دارد، از جمله در فروش کالا. از بس که عدالت به معنی برابر وزنی دو پله ترازو هم هست، در سوره مطففین به آنهایی که از ترازو به نفع خودشان کم کرده می فروشند نگرانیده شده است و هشدار می دهد. در آیت‌های اولی این سوره تاکید می شود که تباه است حال آن مردمی که از ترازو و پیمانه کم می کنند. رعایت عدل و انصاف اینجا نسبت به فروشندگان تاکید شده باشد هم آن به همه اشخاصی که به حناطی و فریب دست می زنند تعلق دارد. آنهایی که امروز در بازارها به فریب و نیرنگ مشغولند و گران فروشی می کنند باید دانند که اسلام آنها را بیم کرده است و از رفتار ناشایسته خود عاقبت پشیمان خواهند شد. امام اعظم بر ضد گران فروشی نه تنها از نگاه تعلیماتی ضد بوده است، در فتواهایش آن را محکوم کرده است، بلکه با رفتار شخصیش نشان داده است که آن هرگز عملی نیک و خاصی شخصی مسلمان نیست. ابو حنیفه که نیز تاجر بود، هر کالا را موافق ارزشش نرخ گذاری می کرد. باری موادی به فروش گذاشته او عیبی داشت و به خادم تأکید کرد که هنگام فروش این عیب را به خریدار گوید. اما خادم این تأکید ابو حنیفه را فراموش کرد و بدون ذکر این عیب آن را گرانتر فروخت. امام اعظم وقتی از این حادثه خبردار شد دستور داد که خریدار را یافته بقیه پولش را به او برگرداند. اما این وقت خریدار از کوفه به مدینه سفر کرده بود. ابو حنیفه از کوفه به مدینه رفته مبلغ زیادتیش را برگردانید. امام اعظم در تعلیمات اخلاقی
بجز عدل و انصاف به 3 رکن دیگری علم اخلاق که من بعد در کتاب‌های علم اخلاق تفسیر خود را پیدا کردند اعتبار داده است. ابو حنیفه در فقه خود عدل و شکل‌های آن، عدل اجتماعی، عدل فردی و عدل چون معیاری دیگر رفتارها را به طور پررو توضیح داده است. فقه ابو حنیفه معیارهای اخلاقی را با معیارهای حقوقی توأم ساخته، رعایت آنها را شرط کمالات انسانی می شمارد. در تعلیمات ابو حنیفه پیوند حقوق و اخلاق به نظر می رسد که طبق آن جامعه انسانی نمی تواند در سطح درکاری تنها از ارزش‌های اخلاقی و یا حقوقی بهره‌مند گردد. حکم‌های شرعی حتی در بعضی موردها دایره اجرای معیارهای اخلاقی را وسیع‌تر ساختند. عدل و انصاف با حقیقت و حقیقت جویی نیز پیوست است. حقیقت چون معیار اخلاقی دارای نظامی معین است که درستی یا نادرستی، عدل و انصاف، راستکاری و راستقولی و دیگر طلبات اخلاقی را نشان می دهد. بزرگان در همه دور و زمان راستی و حقیقت را ستوده اند و حکم قرآن کریم است که سخن پاکیزه و عمل صالح به سوی او بالا می روند. آن را خدا بلند می گرداند. سوره فاطر آفریننده آیت 15. امام اعظم، اساسگزار و پیشوای مذهب تحملگرا. ابو حنیفه در شریعت اسلامی به راستی و حقیقت موقعی بزرگ را قائل است. حقیقت را او معیاری عملهای شرعی گردانیده، خود نیز حقیقت را در رفتار و کردارش مستحکم جای داده بود. وقتی خلیفه منصور از او فتوای جزا دادن اهل موصل را تقاضا نمود، او با صراحت چنین حق نداشتن خلیفه را اثبات کرد. حقیقت را با وجودی بر جان خود خوف جدی داشتنش پنهان نداشت و روی راست بیان نمود. ابو حنیفه اخلاق شرعی را به وجود آورده، طلبات و معیارهای اخلاقی را با احکام معیارهای شرعی پیوسته است که محققان بعدی از او الهام گرفته آثاری برجسته اخلاقی ایجاد کرده اند و تأثیر آن نه تنها به پیروان مذهب حنفی است، بلکه تأثیر آنها به دیگر مذهبها از جمله پیروان مذهب امام شافعی مشاهده می شود. ابو حنیفه از آثار گذشتگان آگاه بوده، آنها را در فقه خود استفاده برده است. بجز آثار اخلاقی عجم، اینچنین ابو حنیفه شاید با آثار اخلاقی افلاطون و ارسطو، هرچند در جای از این دو نام نبرده است، آشنایی داشته باشد. زیرا در خلافت این آثار در سالهای آخری عمر ابو حنیفه خیلی پهن شده بوده است و ابن ندیم در فهرست خود بیش از 40 اثر اخلاقی را نام میبرد. در عصر 11 زیر تأثیر فقه اسلامی و ترجمه آثار اخلاقی دوره باستان موضوعهای اخلاق تقسیم بندی شدند. از جمله در اخلاق ناصری نصیر الدین طوسی علم اخلاق به 3 تقسیم می شود. مسئله اول اخلاق نیک داشتن و تربیه اخلاقی است. مسئله دوم آداب عائله‌داری، پاکی مناسبت‌های عائلوی، شاید در پرتو تعلیمات ابو حنیفه
که در کتاب‌های اخلاقی به عنوان علم تدبیر منزل نام برده می شود. نهایت مسئله سیوم علم اخلاق و آداب حاکمان و ملکداران، سروران دولت، یعنی آداب دولتداری و سروری می باشد. اخلاق در زندگی شخصی انسان، عائله و جامعه و دولت موضوعهایی هستند که تعلیمات اخلاقی ابو حنیفه را تشکیل داده به نفس انسان و اختیارداری او مربوط می باشد. او درجه بلند خصلت انسان، نفس ناطقه را بیان داشته است و به تأکیدهای قرآن راجع به فضیلت انسان، برتری های او از دیگر موجودات عالم تکیه می کند. اخلاق انسان هرچند به قضا و قدر الهی وابسته باشد هم، ابو حنیفه امکان تربیه اخلاقی، کمالات اخلاقی انسان را تأکید ساخته است. حسن آداب انسانی به کوشش و فعالیت او پیوستگی دارد. در آثار اخلاقی و فقه حنفی بهترین جنبه آداب دولتداری رعیت پروری است. رسیدن به سعادت مقصد فعالیت اخلاقی می باشد. دریافت سعادت من بعد در آثار بزرگان علم و ادب خلق تاجیک یکی از مسئله های مهم اخلاقی گردید و چندین کتاب ها در این موضوع نوشته شدند. از جمله کتاب تنبیه علی سبیل السعادت فارابی و تنبیهات و اشارات ابن سینا را می توان نام برد. ادبیات کلاسیکی تاجیک و فارس از عصر نو شروع کرده تا امروز به بیان مسائل اخلاقی پرداخته است. حاجت به بیان نیست که چه اثرهای بزرگ اخلاقی مثل قصیده های استاد رودکی، مثنوی معنوی جلال الدین بلخی، نصیحت نامه عنصر المعاری کیکاووس، بوستان و گلستان سعدی، خردنامه اسکندری نظامی گنجوی، بهارستان جامی ایجاد شده اند و آغاز این روند را ابو حنیفه در فقه خود بیان داشته است. ابو حنیفه نه تنها ضمن مسائل فقهی افکار اخلاقیش را بیان کرده است، بلکه نصیحت نامه های مخصوص اخلاقی نیز از خود به میراث گذاشته است. از جمله نصیحت نامه های ایشان که در ردیف اول قرار دارند، نصیحت نامه هایی هستند که برای رعایت عدل و انصاف، راستکاری، علم آموزی بخشیده شدند. نصیحت نامه های او نه تنها به زندگی شخصی یا فردی آدمان دخل دارند، بلکه دیگر پهلوهای حیات اجتماعی جمعیت را به طور کلی فرا می گیرند. آنها به اصلاح حیات جامعه روانه شدند. اندیشه های اخلاقی ابو حنیفه در این نصیحت نامه ها چنان بیان شدند که کس را زیر تأثیر عمیق خود قرار می دهند و از هر جهت آموزنده و ارزشمندند. آنها به همه زمان و دوره ها دخل دارند و می توانند دستورالعملی زندگی فرد و جامعه قرار گیرند. محققان نصیحت نامه های زیرین را از ابو حنیفه ذکر کردند. نصیحت نامه امام اعظم به ابو یوسف یعقوب ابن ابراهیم، نصیحت نامه امام اعظم به یوسف ابن خالد سمتی،
نصیحتنامه امام اعظم به ابو اسمت نوح ابن ابو مریم درباره قضا، نصیحتنامه امام اعظم به فرزندش حماد، نصیحتنامه امام اعظم به جمع از یاران و شاگردان. در نصیحتنامه به ابو یوسف یعقوب ابن ابراهیم که مدتهای زیاد قاضی خلافت بود، دایر به مناسبت با پادشاه، مردم، با همسر و خانواده، بیان تقوا، معیارهای اخلاقی و غیره فکرهای جالب بیان شدند. در نصیحت به یوسف ابن خالد سمتی بیشتر به مناسبت با دوستان، آداب معاشرت و بحث کردن را تاکید نموده است. یکی از نکته‌های مهم در این مورد مناسبت با پیروان دین‌های دیگر می باشد. در این رابطه ابو حنیفه تاکید ساخته است که با پیروان دین‌های دیگر رفتار مناسب و حسن معاشرت را باید به راه ماند و در پی همزیستی با آنها بود. آموزش علم در همه نصیحت‌های امام اعظم موقعی اساسی دارد. در عین زمان می توان روایت‌های را از رفتار او یادآور شد که پندآمیز بوده اجرای نصیحت‌هایش در عمل می باشند. مثلا نصیحت امام اعظم درباره آنکه هر کی برای برادرش چاه بیکند خودش در آن می افتد، در ملاقات با خلیفه منصور عملی می شود. رابع، یکی از درباریان، خواست که ابو حنیفه را نزد خلیفه متهم سازد، ولی خود به آن درماند. رابع با آوردن سخنان از عبدالله ابن عباس، یکی از صحابه کبار، تاکید بر آن داشت که اگر کس سوگند خورد و بعد 1-2 روز انشاءالله گوید، گناهکار نمی شود. ولی ابو حنیفه برخلاف ابن عباس فتوا داده گفته است قسم خورنده اگر یک جایه با قسم انشاءالله نگفته است گناهکار می شود. منصور پرسید آیا رابع درست می گوید؟ امام اعظم فرمود ای امیر المؤمنین، اگر نظری رابع درست باشد پس بیعت، سوگند اطاعت گرفتن تو از مردم فایده ندارد. کسی نزد تو بیعت می کند، وقتی به خانه‌اش برمی گردد انشاءالله می گوید و سوگندش بی اثر می شود و در صورت شکستن سوگند گناهکار نمی شود. منصور از شنیدن جواب ابو حنیفه برابر گفت تو نمی توانی او را محکوم کنی. پس از پایان مجلس رابع به ابو حنیفه گفت امروز نزدیک بود قبض روح شوم. امام فرمود تو عیناً همین امر را برای من در نظر داشتی، اما من فقط از خودم دفاع کردم. همین گونه روایت ها درباره جواب ابو حنیفه با خوارج ها تصدیق آن است که دانا تواناست. در نصیحت هایی که به ابو یوسف کرده است سخن از آداب و مناسبت به پادشاه می رود. در اینجا چند نکته مهم را از رکنهایی که مناسبت را با پادشاه افاده می کنند نام بردن ممکن است. از جمله دروغ نگفتن در حضور پادشاه، خودداری از رفت و آمد زیاد به نزد وی، پرگویی نکردن، شناختن قدر و قیمت خود و دیگران، ندانسته قبول نکردن وظیفه، دوری جستن از اطرافیان پادشاه تا وقتی
در خدمت او هستی. از این گفته ها برمی آید که ابو حنیفه به اداره کنی کشور، کمالات خادمان دولت و رفتار شایسته اعتبار جدی میداد، زیرا نمی خواست دقت راهبر به دیگر جانب جلب شود. وقتی پادشاه بیهوده صرف گردد و او از مسائل مهم دولتداری غافل ماند، با دروغ گرفتاری راه غلط باشد. درستی کار و رفتار، معامله و کرداری پسندیده در بین مردم و جامعه، غمخواری نسبت به کودکان و پیرانسالان از مهمترین واجبات اخلاقی دانسته شدند. رحم و شفقت و مهربانی صفت نیکی انسانی و اسلامی است، زیرا پیامبر اسلام فرموده است کسی به کلانسالان ما احترام نگذارد و به خردسالان ما رحم و شفقت نکند از ما نیست. این حدیث شریف در بیان اخلاقی ابو حنیفه و خصوصاً در نصیحتنامه‌های او ذکر خود را یافته است. آنچنان که در بیان علم اخلاق آمده بود، نصیحت‌های امام اعظم هم جامعه، هم عائله و هم هر یک فرد را فرا گرفتند. اگر بخواهیم که تعلیمات اخلاقی ابو حنیفه را خوبتر و واضحتر بشناسیم، باید سر اول با آثار گرانبهای این نابغه دین و ملت رو بیاریم و ثانیاً به آثار تاریخی و فرموده های شاگردان و همعصرانش مراجعت کنیم. در این مورد شایسته آن است که مسئله خیر و شر، نیکی و بدی، سعادت، اینچنین مسائل مربوط به عائله و عائله داری که به اخلاق پیوست است، اخلاق را خوبتر ظاهر می کنند از نظر گذرانیده شود. معلوم است که در جامعه انسانی یک گروه رفتارها به نیکی و گروهی دیگر به بدی توصیف می شوند. ابو حنیفه از نگاه شریعت اسلامی حسن و خوب را به همین طلبات علاقمند کرده، آنها را از همین معیارهای اسلامی معین نموده است. حسن و خوب را وابسته خیر و شر دانسته، توصیف خیر را رواج داده، از شر بدی مردم را نگاه داشته است. وی از روی اعتقاد خود که خیر و شر مربوط به قدر الهی است، انسان را بنابر اراده آزاد او مسئول دانسته است. او تعلیم می دهد که خوب و بد را باید قلباً شناخت و بعد در پیروی از افعال نیک کوشش نمود تا که انسان نفس خود را با رفتار و اندیشه های نیک زینت دهد و از کارهای بد بپرهیزد. امام اعظم، اساسگزار و پیشوای مذهب تحملگرا. شما گفتار 28 را از روی کتاب اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان چهره‌های ماندگار در قرائت راوی علیزاده عبدالرشید خوجمپل شنیدید. کارگردان شیرعلی نغزلی، منظم آواز کریم طالبوف. پایان گفتار از سلسله خوانش ادبی.